می ستایم مرگ را خاص آن ساعت که او را آدمی در انتظار است، خاص آن ساعت که پیری خسته سینه‌اش ابگار و چشمش بیشرار است، در ره او چشم چار است، از فشار ذلت و رنج و عنا لابه ها دارد به درگاه خدا. ای خدایا مرگ آسانم بده، انتهای کاهش جانم بده. سلام بینندگان عزیز و گرامی، یک خبر خوشناک کننده دارم، خبری پرعلم، خبری پردرد. یک تاجیکی بهترین، یک تاجیکی فرزانه، یک تاجیکی فرزند این ملت دنیا را پدرود گفت. یک برادر بزرگ ما و شما در آلمان، در گرمانیا، در حقیقت من یک ماه پیش هم انسان دیدم و با این شخص شناس شدم. با چنان آدم خوب، آدمی با عقل، آدمی با تمیز، با خشوع. ای برادرای عزیز گرامی، وقتی که من خبر مرگ این شخص شنیدم، باور کنید برادرای عزیز، یک چیز در فکر ما آمد که یک ویدیو میکنم که ما یک جایگی برای این شخص دعا بکنیم. برادرای عزیز گرامی، یک برادر این شخص صفت میکنه، میگه در پیشش میرفتم بسیار شکایت میکردم، یگان گپ میگفتم، یگان کس یگان گپ میگفتم. میگه یک گپی خوب داشت همیشه، میگفت برادر بدی را همه انسان داره، خوبیش بگو. چی کار خوب میکنه، چی خدمت میکنه، اینی خوبیش بگو. یا برادر مسلمان تا بعد گپ نگو. اینمی برادری که من در حقش گپ زده ایستادم، برادرها دنیا را پدرود گفت. این هم در غریبی اولین شهید تاجیکان در آلمان، چون هجرت این نفر به خاطر خدا بود. هر یک نفر به خاطر خدا و رسولش هجرت کرد. هر یک نفر به خاطر آن هجرت کرد که در وطنش نتوانست زندگی بکند. اون نفر در کجایی که بمیرد شهید است. برادرای عزیز گرامی، دعا بکنیم تا اینکه خداوند شهادت این برادر ما را به درگاهش قبول بکنه. من انشاءالله یک چند آیت میخوانم، یک جایگی گوش بکنیم و در آخر در حق برادر ما محمد سعید دعا بکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام را تلك آیات الكتاب المبین. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من
كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. صدق الله العظیم. برادرم، برادری که تو تاجیک هستی، برادری که تو از تاجیکستان هستی، برادری که در غریبی مرگ تو آمد، در غریبی تو دنیا را پدرود گفتی. این آیه های مبارکه را ما برای تو خواندم. برادری عزیز، بگذار که سالها این ویدیو در یوتیوب بماند تا اینکه مردم ما در حق تو دعا بکنند، چون زیاد نفرها را پرسیدم فقط صفتهای خوب تا گفتند، چون همیشه کارهای خوب میکردی. برادرای عزیزم، همه کسا دست میبرداریم و برای برادر دعا میکنیم. خدای عزوجل ما و شما را ببخشه. ای برادری که فکر میکنی مرگ دور است، مرگ دور نیست. پیش از اینی که بمیری در فکر مرگ باش. از غیبت دست بکش، از دروغگویی دست بکش، از تمام کارهایی که تو را به جهنم نزدیک میکنند دست بکش. در همین زمان هم کوشش کن، حرکت کن، پیشرفت کن، چون برای نسل آینده خدمت کن. در امان خدا باشید دوستان عزیز. من هستم منوچهر کوهستانی و این هم کانال من هست. برادرای عزیز، هر یک خبری که شنیدید خبری در داور است یا خبر خوب است می توانید که به من بنویسید. من ان شاء الله در برنامه صحبت با ملت هر هفته یک بار ان شاء الله نشر می شود. در برنامه صحبت با ملت هر یک نفر می تواند که بنویسد و من در سوال او جواب خواهم گفت، یا اینکه اگر قصه یا چیزی که در سر گذشتگی است می تواند که بنویسد و من برای او می خوانم. خدا حافظ.